اینجا که میبینید دانشگاه خوارزمی فعلی دانشسرای مقدماتی سابق هستش. رضا شاه ملعون وقتی که رفت ترکیه، رفت زنها رو بی‌حجاب، زنهایی که تو ترکیه بودن دید، اومد ایران، به فکر این افتاد که بیاد مثلا ایران رو مدرن کنه. سندی محرمانه از ساواک 18 اردیبهشت 1350 به نقل از، خوب گوش کنیم، محفل بهائیان: اکنون از آمریکا و لندن صریحاً دستور داریم در این مملکت مد لباس و یا ساختمان‌ها و بی‌حجابی رو رونق دهیم که مسلمانان نقاب از صورت خود بردارن. بعد از این قضیه یه فردی به اسم فروغی میشه رئیس دولت ایشون. فروغی تو تاریخ هسته یک فراماسونر بوده که حتی خودش هم به این اشاره میکنه. اینو میسپاره به علی اصغر حکمت. علی اصغر حکمت کی بوده؟ ازری که سفیر اسرائیل تو ایران بوده. تو کتاب خاطرات خودش میگه علی اصغر حکمت یک یهودی مخفی بوده و علی اصغر حکمت به رضا شاه ملعون میگه بهترین موقع برای شروع اینه که 17 دی شما زن خودتو و دختر خودت رو کشف حجاب کنی، بیاری داخل دانشگاهی که دختران و پسران داشتن درس میخوندن و بدون حجاب وارد دانشگاه میشن. دخترها رو مجبور میکنن تو دانشسرا که روسری‌ها رو بردارن، دامن بپوشن و بیافتن به پای رضا شاه ملعون و پای این ملعون رو ببوسن. الان تو این اتفاقات ما اعتراض و کاری نداریم، اعتراض به حقه و ما هم معترض شرایط موجود هستیم برای بحث اقتصادی، اما اختشاش متفاوته. اونایی که اومدید کف خیابون دارید اختشاش میکنید، اسم اون ملعون نادون احمقی که زندگی خودشو نمیتونه اداره کنه، زن خودشو نمیتونه جمع کنه، میاد میگی جاوید شاه جاوید شاه، این که دیگه یقینا بی ارزه تر از اجداد و پدرهاشه که انگلیسی‌ها و آمریکایی‌ها میذاشتن خودشون برشون میداشتن. شمایی که نسبت به کشف حجاب بی تفاوت هستید، خوب تاریخ رو بخونید. مردمی که دلتون برای دینتون، برای وطنتون، برای کشورتون، برای اعتقاداتتون میتپه، کشف حجاب یک تاریخچه‌ای داره که توسط فراماسونر و یهودی‌های مخفی و بهائیت در حال پیاده شدن بود که امروز اسم زن زندگی آزادی رو گرفته. امروز اون اجباره چیه؟ اجبار رسانه‌ای، اختشاش، موج‌سازی که میکنن، فضاسازی که به اجبار به وجود میارن از طریق رسانه، از طریق دروغ‌ها. اینم یه اجبار مدرنیته است دیگه، میخوان روسری‌ها رو از سر بردارن. آقای مسئولی که تو جمهوری اسلامی هستی، رفتی خارج از کشور، نگاه نکنی به زنان خارج از کشور که روسری برداشتن، بخوای اینو بیای تو ایران پیاده کنی و امثال علی اصغر حکمت ها و فروغی ها دور و برت باشن و رو ذهنت بخوان تصمیم سازی کنن. نه، زن ایرانی همون زنیه که 8 سال خونه مون که حجاب نیفته.